سلام میگم به تک تک خواهران عزیزم و همینطور عزیزانی که از طریق این پیام دارن صدای من رو میشنون. خیلی خوشحال هستم که این اجازه رو دارم، به خصوص توی این زمانهای خاص، شما عزیزانم رو خدمت کنم و همینطور بتونم چیزی رو که توی قلبم هست با شما در میون بذارم. و همینطور خدا رو شکر میکنم برای این فرصت ها و زمانهایی که داریم، تک تک ما ازش عبور میکنیم که هر چقدر به نظر ما خیلی سخت میاد، گاهی اوقات بلا تکلیفی های هست، مشکل های خیلی زیادی برای خیلی از ما وجود داره توی خانواده هامون، توی خونه هامون، ولی چیزی که خیلی مهم هست اون اعتمادی هستش که ما به خدا و به کلام او داریم، که همونطور که توی رومیان 8 میخونیم که میگه میدانیم در حق آنان که خدا را دوست میدارن و بر طبق اراده او خوانده شده اند، همه چیز با هم برای خیریت در کار است. یعنی میدونیم، این اطمینان رو داریم که اگه چیزی یا اتفاقی برای ما اتفاق میفته، خدا اون رو برای دوستدارای خودش طبق ارادهش به خیریت تبدیل خواهد کرد. اگر خدا دست داشته باشه تون که خیلی عالی، اگر هم نه، اتفاقایی که دور و بر ما میفته به هر دلیلی توی هر شرایطی که هستیم، خدای ما میتونه از طریق اون شرایط برای دوستداران خودش اون رو به خیریت تبدیل بکنه و از اون یک چیز خیلی عالی رو به وجود بیاره. و همونطور که الان این روزها پیام هایی که میشنیم توی کلیسامون که واقعا چه مسیر رو داره کلیسا میره، چه پیام هایی رو خدا برای ما داره، برای ما ایمان دارن، که واقعا چطور باید توی این روزها به خصوص بیدار باشیم. و همینطور کلام خیلی عالی و بیدار کننده ای رو که هفته پیش هم از خواهر نسرین عزیز شنیدیم که به قلبهای خودمون نگاه کنیم، قلبامون رو تفتیش کنیم. و از نظر من در واقع این هستش که یک لحظه استوب کنم و ببینم که آیا واقعا ناراستی توی قلب من هست یا نه. و همینطور هفته ای رو که پشت سر گذاشتیم، این هفته مقدس که مطمئنا خیلی از ماها توی دعا و روزه بودیم و قسمت هایی رو خدا به ما نشون داده، من همیشه خیلی یه آرزویی داشتم که میدونستم که اصلا این آرزو ممکنه هیچ وقت اتفاق نیفته، اما خیلی دوست داشتم که این رو بتونم تجربه کنم. و اون هم این بودش که کل دنیا استوب بشه و فقط من اجازه داشته باشم تو این دنیا راه برم، کاری رو انجام بدم و فقط برم و به یه جاهایی سر بزنم. اگه مثلا جای کار عقبوندهی دارم انجام بدم، یا هر کاری رو که دوست دارم و باعث رضایت و شادی من میشه رو برم انجام بدم. و برای من جالب بودش که توی این زمانها، این دوران قرنطینه که داریم میگذرونیم، دیدم که واقعا از لحاظ روحانی برای من اینطوری بود که مثل اینکه همه جا واقعا استوب شده. یعنی توی دنیا هم میدیدم واقعا خیلی جاها چطور استوب شده و فکر میکردم که یعنی این چیز برای من بود که گفتم خب الان اون وقتشه که از اون عادت‌ها، بدوهایی که توی زندگیم داشتم، چیزهایی که فکر میکردم الان من باید بدوم بهش برسم، انگار همه اینا تموم شد و یه وقتی هست الان که من باید توی قلبم قدم بزنم و ببینم که کجا ناراستی هست. همونطور که هفته پیش هم شنیدیم، کجا توی زندگی من ناراستی هست، کجا توی زندگی روحانی من تبدیل به عادت شده بوده، کجا بوده که تازگی خودش رو از دست داده بوده، که الان یه وقتی هست که میتونم با کمک روح خدا و اون فروتنی وقت بذارم و ببینم کجاها توی قلب من هست که همونطور که توی کلام یک شنبه پاستور هم شنیدیم، کجاها هست که کنترلش هنوز تو دست منه، یا اگه یه زمانی اون کنترل رو به دستای خدا دادم، شاید دوباره به دست گرفتم. و خیلی چیزهای دیگه که برای تک تک ما حتما توی این هفته برامون باز شده، توی دعا و روزه تجربه کردیم. و این کاری که خدا واقعا میخواد بکنه اینه که به تک تک ما ایمانداران، به کل کلیسا، این بیداری رو ببخشه. این توی این روزهای اول حقیقتش برای من اینطور باز شد که واقعا از خودم سوال کردم، گفتم که ببین الان معلوم میشه که تو واقعا چقدر شاگرد عیسی هستی. هی میگی من شاگرد عیسی، من خادم عیسی و دارم او رو خدمت میکنم. الانه که معلوم میشه که تو چه رابطه ای با عیسی داری، چون بارها شنیدیم که رابطه ای که ما توی خفا با عیسی داری مهم هستش. و الان واقعا اون زمان هست که شاید هیچ خدمتی واقعا در عمل نیست که دیده بشه، پاشی بری کلیسا انجام بدی، برنامه ریزی هایی بکنی و دیگه کسی نیست حتی که هر هفته صدای بلند دعای تو رو بشنوه. الان فقط تو هستی و عیسی
و همینطور برای من روز به روز که میرفت جلو میدیدم واقعا شخص، گفتم شخصیت تو الان معلومه چقدر تو در عیسی تغییر کردی، چه شخصیتی توی تنهایی توی خونه داری، جاهایی که کسی نیست، چه جاهایی به خصوص الان که خسته میشی کلافه میشی توی خونه، چه جاهایی از کوره در میری. گفتم الیزا خانم الان معلوم میشه. و واقعا برخلاف اینکه اول یکم ناراحت بودم، خدا رو شکر کردم که الان واقعا که به زمانهای آخر داریم نزدیک میشیم، خدا این فرصت رو به تک تک ما داده که بریم واقعا خودم رو تفتیش کنیم. و واقعا چیزی که میتونم به جرئت بگم که برای من خیلی اوقات به وجود اومده و اون رو تجربه کردم و شاید برای خیلی از ما هم این بوده، این که گاهی اوقات اعترافای ما، دعاهای ما، روزه های ما حتی میتونه تبدیل به عادت بشه. خیلی روحانی هم هست، خیلی به نظر میاد که من دارم میرم الان روزه بگیرم دعا کنم، اما میبینیم که پشتش هیچ تبدیل یا هیچ تغییری نیست، یا یه توبه که انگاری که عادت شده دوباره تکرار میشه، مثل اینکه هیچ بازگشتی نیست، فقط یک توبه خالی، یک چیزی برای من مشخص شد، فهمیدم این گناه منه، این اشتباه منه و از اون فقط یه توبه میکنم، اما انگار هیچ تبدیلی در من به وجود نیومده. و این روزهاست که باید بیدار باشیم، زمانی که واقعا دورویی خودمون رو، خودفریبیمون رو، یا حتی چیزی که برای من خیلی این روزها باعث شد، خود دلسوزی که نسبت به خودم دارم که چقدر دلم برای خودم میسوزه، یا عیب‌جویی هایی که نسبت به دیگران میتونم داشته باشم، غرور من، حسادت من، این روزها روزیه که میتونه واقعا آشکار بشه. و اولین قدمی که هست اینه که اعتراف کنم، از روح القدس بخوام که برام آشکار کنه. و قدم دوم توبه از گناه‌های آشکار شده من هست. و واقعا به یاد میارم که چه زمانهای خدا من نشون داده، اون لحظه خیلی اظهار تأسف کردم، توبه هم کردم، ولی متاسفانه دوباره انگار اون گناه یا اون اتفاق یا اون اشتباه دوباره برای من تکرار شد. و یه زمانهایی بوده مثل این که اون لحظه که داشتم توبه میکردم، میدونستم که دوباره ممکنه من توی این راه قرار بگم، دوباره این گناه رو انجام بدم، واقعا میگم. و فقط فکر کردم، گفتم که اوکی، من الان این رو از سر خودم واکنم، چند وقتی که جلو رفتم به هر حال خدا هست دیگه، یا اون میاد به کمک من، به داد من میرسه و حالا یه اتفاقات اون موقع یه کارش میکنیم. و این رو برای من شاید اینطور جا نیفتاده که این من هستم، هر چقدر خدا نشون میده این من هستم که باید خودم رو توی اون انضباط روحانی قرار بدم. اگه لازم جای نرم، واقعا نرم، پام اونجا نذارم. اگه باید رابطه ای رو قطع کنم، قطع کنم. اگه قرار جای طلب بخشش بکنم، انجام بدم. نذارم بگم حالا خودش درست میشه، حالا یه زمانی به هر حال خدا میاد و درست میکنه. برای همینه که ممکنه گاهی اوقات دوباره تکرار بشه یه سری عادت ها، خیلی چیزها توی زندگی ما عادت شده. و بازم خودم خیلی این روزها چیزی که درگیرش بودم، یا خیلی از ما به خصوص ما خانوم ها درگیرش هستیم، خیلی به ظاهرمون توجه میکنیم، خیلی مراقب هستیم که مبادا وزن ما از یه حد نصابی، از اون چیزی که خودمون فکر میکنیم بالاتر بره، یا اگر وزن بالایی داریم خیلی سعی میکنیم، تلاش میکنیم که اون وزن رو بیاریم، برسونیم به یه جایی که معقول هست. خیلی من برای خودم اینطوری هستم که گاهی اوقات که وقتی میبینم وزن من خیلی یکم رفته بالا و یکم ناراحت، اینجوری نگران کننده میشه برام، خودم رو توی یک سری رژیم های غذایی قرار میدم و واقعا شروع میکنم ورزش کردن و غذاهایی رو که واقعا عاشقش هستم، که خیلی اصلا نمیتونم هیچ جوره ازش بگذرم، زمانی که تصمیم میگیرم که من میخوام حداقل توی یک بازه زمانی یا حالا هر چیزی میخوام وزن خودم رو بیارم پایین، واقعا از اون چیزا چشم برمیدارم و میگم من تصمیم گرفتم و میخوام به اون برسم. دیدم واقعا چقدر ما به این چیزا توجه می‌کنیم، چقدر به ظاهرمون توجه می‌کنیم. و یه چیز دیگه که دوباره توی این زمان‌ها، این ویروس کرونا که برای ما اومد و خیلی جاهای دیگر برای من باز کرد، چقدر واقعا ما به سلامتیمون اهمیت میدیم، که خب خیلی هم خوب هست، باید اهمیت بدیم، اما واقعا نگاه کنیم ویروس کرونا که یک ویروس، یک بیماریه، و همینطور گناه هم برای ما واقعا بیماری هایی هست، یک سری بیماری هایی هست که مثل ویروس کرونا واگیر دارن، بیماری هایی هستش که خودمون شاید ندونیم، از کلمه استفاده میکنیم که این روزا زیاد میشنیم که ناقل هست، حتی خودمون نمیدونیم من این مرض رو دارم، این بیماری رو دارم، اما ناقل هستم، به دوستای خودم، به اطرافیان خودم این بیماری رو انتقال میدم، این گناه رو انتقال میدم. خیلی چیزها میتونه باشه، مثلا
چیزی که من این مدت خیلی براش فکر میکنم، خیلی براش وقت میذارم که خودم جدا کنم، بکشم کنار، کلمه یا گناهی هست به اسم غیبت کردن. چیزی هستش که واقعا وقتی که یه جایی یک صحبتی پیش میاد، ناخودآگاه اون محیط آلوده میشه، ناخودآگاه این بیماری سرایت میکنه به دوستای من، به اطرافیان من، میبینم که همه با هم اینجوری داریم خو میگیریم و جلو میریم و خیلی چیزهای دیگه. الان نمیخوام فقط راجع به غیبت، به خیلی چیزهایی که خودمون، هر کسی بیشتر میدونه که چه چیزی درون او هست. ما واقعا چقدر رعایت کردیم زمانی که ویروس رو شنید، چقدر خودمون توی انضباط‌های قرار توی خونه نگه داشتیم، از چه ماسکایی. و خیلی جالب بود چیزی که از خیلی افراد میشنیدم، میگفتم برای من مهم نیست که این بیماری رو بگیرم، برای من خواهر برادرم مهم هستن، برای من افراد دیگه مهم هستن که اونها اگر من دارم، اگر من ناقلش هستم، من یکم از اون چیزهایی که خودم فکر میکنم خوبه، از تفریحاتم، از بیرون اومدنم میگذرم، میشینم توی خونه که مبادا به بقیه آسیبی برسونه. بعدن چقدر خوب میشد که واقعا ما هم این رو در مقابل گناه، در مقابل چیزهایی که در دنیای روحانی ما میگذره هم انقدر بهش اهمیت بدیم. و دوباره برای من یک تصویره، به خصوص این روزهایی که نزدیک میشیم، یعنی فردا که جمعه صلیب هستش، که روزی که عیسی مسیح به خاطر گناهای ما روی صلیب رفت، چطور میغ زده شد به دستای او، به بدن او، و به خاطر ما چطور زخمی شد. و اون زمان من گاهی اوقات فکر میکنم، میگم خب اگه من بودم اون موقع، شاید نمیذاشتم که عیسی روی صلیب بره و اونجا میخکوب بشه، شاید خودم رو میرفتم اصلا قربانی میکردم. نه الان خیلی گوهات آدم احساساتی میشه، این حرفا رو میزنه، ولی واقعا فکر کردم که اوکی، الان که او رفت به خاطر گناه، چشمم باز شد، من عیسی رو شناختم به عنوان خداوندم و نجات رو دریافت کردم، الان با گناهای من چقدر واقعا دوباره میخ میزنم به جاهایی که از قبل سوراخ شده. و فکر میکنم که این هر گناهی که من میکنم، انگار دوباره من یک میخی رو میزنم، چقدر عیسی دردش میاد دوباره، مثل اینکه اون جاهای زخم شده چقدر وحشتناکتر، چقدر دردناکتر برای عیسی. این رو فقط به یادم میاد و این تصویر جلوی من میاد. و یک قسمتی از کلام خدا بودش که چند وقت پیش برای من خیلی باز شد، برای من خیلی پربرکت بود، که دیدم چقدر به درد این زمانها میخوره، که با هم میتونیم بریم اونجا، که من برای شما میخونم از کتاب مرقس هست، کتاب مرقس باب 10 آیه 46 رو میخونم تا آیه 52. آنگاه به اریها آمدند و چون عیسی با شاگردان خود و جمعیتی انبوه اریها را ترک می گفت، گدای کور به نام بارتیماوس پسر تیماوس در کنار راه نشسته بود. چون شنید که عیسی ناصری از فریاد برکشید که ای عیسی پسر داوود بر من رحم کن، بسیاری از مردم بر او عتاب کردند که خاموش شود، اما او بیشتر فریاد می زد ای پسر داوود بر من رحم کن. عیسی ایستاد و فرمود او را فرا خوانید. پس آن مرد کور را فرا خوانده به وی گفتند دل قوی دار، برخیز که تو را می خواند. او بیدرنگ عبای خود را به کناری انداخته از جای برجست و نزد عیسی آمد. عیسی از او پرسید چه می خواهی برایت بکنم؟ پاسخ داد استاد می خواهم بینا شوم. عیسی به او فرمود برو که ایمانت تو را شفا داده است. آن مرد در دم بینایی خود را باز یافت و از پی عیسی در راه روانه شد. از همونطور که اینجا میخونیم، یک گدای کور در کنار راه نشسته بود. یعنی یک گدایی بودش که طبق عادت خودش نشسته بود، گدایی میکرد. و شاید هم به نظر خودش حتی همه چیز خوب میومد، چون دیگه عادت کرده بود به اون شرایط. وقتی شنید که عیسی ناصری فریاد کشید، گفتش که ای عیسی پسر داوود بر من رحم کن. هر چقدر عادت کرده بود، اما میدونست که شخصی کور هستش و شخصی به نام عیسی میتونه رو شفا بده. پس دو تا ویژگی داشت اینجا از نظر من، که یکی این که فهمیده بود که یه ضعفی در او هست، فهمید که من کور هستم، این ضعف در من هست، اول این رو باور کرده بود، براش عادت نشده بود. و دومین چیز این بودش که میدونست تنها و تنها عیسی هستش که میتونه او رو شفا بده.
و در قسمت آیه 48 میگه بسیاری از مردم برای عتاب کردن که خاموش بشه. همیشه افرادی هستن مخالف ما. همیشه افرادی هستن دوروبر ما که ما رو میخوان ناامید کنن. یا خیلی اوقات نه فقط افراد، افکار ما هستش که میخواد ما رو ناامید کنه. یا تجربه های تلخی که داشتیم، شکست هایی که پشت سرمون گذاشتیم. و یا حتی توبه هایی که داشتیم، توبه هایی که دوباره فکر میکنیم که دوباره تو اونها حتی شکست بردیم. اینکه اما او بیشتر فریاد زد. ای پسر داوود بر من رحم کن. عیسی ایستاد و فرمود او را فرا خوانید. پس آن مرد کور را فرا خوانده به وی گفتند دل قوی دار، برخیز که تو را می خواند. عیسی دید که اون شخص چه ایمانی داره، با این وجود داره فریاد میزنه، کاری نداره بقیه چی میگن، چه اتفاقی قراره بیفته، فقط داره با تمام وجودش فریاد میزنه عیسی بر من رحم کن. و تو آیه 50 میگه که او بیدرنگ عبای خود را به کناری انداخت. میگه بیدرنگ، یعنی صبر نکرد. صبر نکرد بعد از اینکه عیسی شفا داد یا مطمئن شد این کار بکنه. همون لحظه، همین که صداش کرد، عیسی اون عبا رو انداخت کنار. نگاه کنیم ببینیم اون عبا امروز برای ما چه چیزی میتونه باشه. شاید همون عادتاییه که اون شخص همونطور که عادت کرد به اون عبا، عادتایی که الان توی زندگی ماه سالها بهش عادت کردیم، برای بهش خو گرفتیم، یا شاید چیزهایی که برای ما الان امنیتی شده، پول ما، موفقیت ما، استعداد ما، عطایای ما، یا نمیدونم، شاید گاهی اوقات مسیحیه که خدا ما بخشیده، یا یه تیتلی که ما داریم، اون چیزی که مثلا دکتر هستیم، مهندس هستیم، یا یه چیزی هست، یک دانش روحانی بالایی داریم، دانش الهیاتی بالایی داریم. مثل این میمونه که اون شخص لخت و عریان بدون هیچ چیزی همه رو رها کرد و عیسی از او پرسید چه میخوای برایت بکنم؟ پاسخ داد استاد میخواهم بینا شوم. مثل این که داره میگه میخوام آزاد بشم. مثل این که میگه من هیچ چیز رو نمیخوام، فقط تو رو میخوام، فقط چشمای من، چشمای کور من باز بشه. و عیسی اونجا بود که میگه که برو، ایمانت تو رو شفا داده است. آن مرد در دم بینایی خود را باز یافت و از پی عیسی در راه روانه شد. در دم، چند دقیقه یا حتی طول نکشید و میگه از پی او روانه شد، یعنی که بعد از اینکه اون شخص شفا رو گرفت، آزادی رو گرفت، به دنبال او رفت، به دنبال زندگی خودش نرفت، نگفت آخ جون شفا یافتم، عیسی بازم منو شفا داد همونطور که بقیه رو شفا داد، بلکه آماده شد و دنبال عیسی رفت برای انجام ملکوت خدا. نرفت دوباره به عادت خودش، یا شاید دوباره عبا رو تنش کنه یا هر چیز دیگه ای. خیلی این کلام در این قسمت با من صحبت کرد و دیدم که واقعا چقدر داره به این زمانها به ما میگه، واقعا که ما هم آماده شیم، بیدار شیم، دعای معمولی نکنیم یا درگیر اتفاقای که روزمره برای ما میفته نشیم، بلکه صدای او رو توی روزها بشنویم، از او خواهش کنیم، با خواهش فریاد بزن عیسی بر من رحم کن، چه چیزی در من هست، چه چیزی در قلب من هست که هنوز نمیدونم، یا اگر جاهایی رو نشون داده خیلی ساده دعا نکنیم، واقعا از عیسی بخوایم. همونطور که توی پولس در فیلیپیان میگه با دعا و استغاثه در این روزها به حضور خدا بریم، نمیگه با دعای خالی، با استغاثه، با خواهش، با التماس به حضور بریم، عیسی بر من رحم کن، دعا کنیم. ما نمیخوام این روزها رو از دست بدم، من نمیخوام عیسی این روزها رو از دست بدم، نمیخوام زمانی که تو برمیگردی مثل اون باکره نادان باشم، من میخوام مثل اون باکره دانا بیدار باشم، بگم عیسی بر من رحم کن تا بتونم پاک و مقدس مشغول کار تو باشم و در زمانش به نزد تو بیام. و باز به یاد یعقوب افتادم که چطور زمانی که با خدا کشتی میگرفت میگه که برکت ندهی نروم، و واقعا ساعتها طول کشید و خدا رو در آخر برکت داد. از ما یه همچین خدایی رو داریم و همینطور امروز که روزیه که قبل از جمعه تا سر، روزی که عیسی پای شاگردان خودش رو شست، او امروز هم میخواد پای ما رو بشوره، امروز هم میخواد ما رو خدمت کنه، محبت کنه، از هر ناپاکی که هست ما رو آزاد کنه. همونطور که گفت عیسی به پتروس که تا پای تو رو نشویم در من سهمی نخواهی داشت، پس
بیام دعا کنیم، اجازه بدیم که خیلی نرمال خیلی معمولی دعا نکنیم اوکی الان آزاد شم. حتی گاهی اوقات میگم فروتنی های ما تبدیل به عادت شده، من خودم شخصا رو میگم و به یاد میارم تقریبا 2 سال پیش بود که ما از طریق گروه بشارت رفته بودیم یه جا برای عزیز دعا کنیم و واقعا روح خدا اونجا به فراوانی بود ریخته بود و داشتیم دعا میکردیم و زمانی که من شروع کردم به دعا کردن واقعا حضور خدا من رو پر کرد. شروع کردم با اقتدار چنان دعا میکردم، همونجا احساس میکردم واقعا دیگه روح خدا داره از طریق من دعا میکنه و من دارم فقط انگار عیسی داره با من حرف میزنه و من میگفتش که ببین همونطور که تو با این اقتدار دعا میکنی برای افراد دیگه، برای شفا، برای نجات افراد دیگه، تو با همین اقتدار هم برای خودت میتونی دعا بکنی، برای شفای خودت میتونی دعا بکنی. واقعا من تا چند ساعت توی این حضور انگار مونده بودم، اینجور دهن من قفل شده بود و اونجا خدا من گفت این تو برای خودت هم میتونی اینطور دعا بکنی، انقدر منتظر نباش افراد دیگه بیان برای تو دعا کنن، فکر نکنی افراد دیگه دعا میکنن، تو نیز این اقتدار رو داری برای خودت، برای شفای خودت دعا کنی و بگی که ای عیسی بر من رحم کن و تو منو برکت ندی، از حضور تو بیرون نمیرم. و در آخر میخوام از این آیه رو در اول یوحنا باب 1:8 بخونم که اگر بگوییم بری از گناهیم خود را فریب داده ایم و راستی در ما نیست، ولی اگر به گناهان خود اعتراف کنیم او که امین و عادل است گناهان ما را میامرزد و از هر نادرستی پاک ما میسازد. آمین و آمین. مرسی عزیزان که گوش کردین، خدا به تک تک شما برکت بده.